از کجا تشخیص بدیم واشر سرسیلن با کیفیت یا بی کیفیت؟ ببین من اینجا 2 تا واشر سرسیلن دارم، جفتشون تک سوراخن و جفتشون استانداردن، یعنی باید ضخامت یکسانی داشته باشن، اما باورت نمیشه اگه بهت بگم ضخامت این 2 تا واشر فرق میکنه. خب بحث ضخامت شد و نیاز به ابزار تخصصی داریم. میکرومتر 0.25 مون رو میاریم تا بتونیم ضخامت این 2 تا رو اندازه بگیریم. ضخامت واشر سرسیلن سمت چپ 1.45 میلیمتر و ضخامت واشر سرسیلن سمت راست 1.30 میلیمتر، یعنی 15 صدم این 2 تا واشر سرسیلن با هم دیگه اختلاف دارن. واشر سرسیلندی که ضخامتش بالای 1.40 برای ما قابل قبوله، پس واشر سرسیلندی که 1.30 زیاد جالب نیست و کیفیت مطلوبی نداره. یه مورد باحال دیگه، این 2 تا واشر سرسیلن ها من همزمان تکونشون میدم. ببین نحوه حرکت کردنشون به چه شکله. یکیشون خیلی بازی داره، یکیشون خیلی خشکه. همیشه یادت باشه اینی که خاصیت لاستیکی بیشتری داره واشر سرسیلند با کیفیت و درجه. ببین توی نور هم واشر سرسیلند با کیفیت رو نگاه بکنی، ضخامت چسب خیلی حرفه‌ای و کامله. خود براق بودن سطح هم می‌بینی یه حالت چسبندگی خیلی خوبی داره. یعنی واشر سرسیلند با کیفیت. در مقابل بیا اینو نگاه بکن، یه چسب خیلی ضعیف با ضخامت کم و متریال مات مقوا شکل و خیلی ضعیف. تو بهم بگو